سلام، من حسام هستم و امروز قراره که گوشی آنر 9X رو با هم جعبه گشایی بکنیم. 5,300,000 تومان قیمت اونه. یه گوشی میان رده محسوب میشه که خب همونطور که میدونید دنیاش HMSه. اگر به سرویس های گوگل علاقه‌مند هستید، اون موقع باید برید سمت رقبای این گوشی مثل پوکو X3، مثل گلکسی A31 یا حتی یه مقدار قیمت پایینتر ردمی نوت 10 که همه اونها توی همین بازه قیمتی هستن. این گوشی توی جولای سال 2019 معرفی شده، خیلی گوشی جدیدی نیست، ولی خب بهش میپردازیم ببینیم که امروز آیا ارزش خرید داره یا نه. یه چیپست خیلی خوب برای اون در نظر گرفته شده. ممکنه برای بعضی ها اون عملکرد کلی گوشی خیلی مهم باشه که میتونه توجهشون رو جلب بکنه خریدن یه همچین گوشی. میپردازم بهش. قبل از هر چیزی از طراحی اون شروع میکنم که یه فریم فلزی به همراه پشت گوشی که از جنس شیشه ساخته شده، خیلی قرص و جوندار ساخته این گوشی. وزنش یه مقدار بالاست، 202 گرمه و سمت راست گوشی سنسور اثر انگشت رو داریم به همراه یه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالای گوشی هم اسلات سیم کارت به همراه مموری میکرو SD که به صورت مشترکه و دوربینی که به شکل پاپ آپ اینجا تعبیه شده و میتونید ازش استفاده بکنید. پایین گوشی هم جک هدفون رو داریم به همراه پورت USB تایپ C. چون دوربینش پاپ آپه دیگه صفحتون هیچ ناچ یا حفره رو نداره. پشت گوشی هم یه حالت پترن X مانندی داره که وقتی تکون میدید همینجوری خودش رو نشون میده. متاسفانه هیچ گواهینامه IP نداره این گوشی، در مقابل آب مقاوم نیست، در حالی که میتونید یه مقدار با هزینه بیشتر برید سمت گوشیایی که در مقابل آب مقاوم هستن. میرسم به صفحه نمایش این گوشی. 6.6 اینچ اندازه اون IPS LCD فول HD، رزولوشنش قابل قبول، رنگ‌ها و کنتراست خوبی داره. به خاطر نداشتن همون حفره و ناچ و این ماجراها تماشای ویدیو و بازی کردن توش خیلی لذت بخشه. فقط این اسپیکر مونویی که موقع بازی کردن ممکنه مقدار اذیت بکنه که بعدتر بهش میپردازم. تراکم پیکسلی 390 ppi، بنابراین اون محتوایی که توش میخواید تماشا بکنید شارپنس قابل قبولی رو داره. و نکته‌ای که باید بهش توجه بکنید اینه که توی آوتدور یا زیر نور مستقیم خیلی نباید انتظار زیادی ازش داشته باشید، چون ماکسیموم روشناییش 520 نیته و بنابراین باید دقت بکنید که ممکنه مقدار به مشکل بر بخورد جاهایی که نور خیلی زیاده. میتونید این گوشی رو با دو ظرفیت 128 و 256 گیگابایت حافظه خرید بکنید که انتخاب هاتون بین 6 و یا 8 گیگابایت رمه. باید بهتون بگم سنسور اثر انگشتی که برای این گوشی در نظر گرفته شده بسیار عملکرد خوبی داره، خیلی سریع عمل میکنه. به محض اینکه اشاره میکنید گوشی رو آنلاک میکنه. باید توجه بکنید که راه دومی برای ورود به این گوشی وجود نداره. فیس آنلاک خبری ازش نیست به خاطر اون مکانیزم دوربین پاپ آپ. و نکته بعدی راجع به اسپیکر مونو این گوشیه که من خیلی طرفدار اون نیستم و ترجیح میدم که گوشی اسپیکر استریو داشته باشه که وقتی دستتون اینجا قرار میگیره صدا کلا صفر نشه. حتما باید به این موضوع توجه بکنید. خب عملکردش بشه ترتیبیه. کایرین 810 برای اون در نظر گرفته شده به عنوان قلب تپنده که خب خیلی عملکرد خوبی داره. یه چیپست 7 نانومتریه، بنابراین میتونید انواع اقسام گیم ها رو به راحتی روی اون انجام بدید. همون رقبایی که بهتون گفتم رو قشنگ کنار میزنه، یعنی در مقایسه با چیپست 678 گلکسی A31 که در مقابل چیپست 720G پوکو X3 هم عملکرد بهتری رو داره. بنابراین اونایی که گیمینگ براشون خیلی مهمه یا از گوشی انتظار بالایی رو دارن حتما باید این گوشی رو هم توی اون لیستشون در نظر بگیرن به عنوان یک گزینه جدی که خیلی عملکرد خوب و قابل قبولی رو داره. باید در نظر بگیرید که این گوشی با اندروید 9 عرضه میشه. قرار هست که آپدیت بشه به اندروید 10، ولی همون مشکل HMS و
هواوی اپ گالری وجود داره توی این، بنابراین خیلی راحت نمیتونید اپلیکیشن های مختلف رو توش نصب بکنید، قطعا با مشکل مواجه خواهید شد. باید برید اپلیکیشن ها رو به صورت آفلاین دانلود بکنید، اونها رو نصب بکنید. بعد از اینکه نصب کردید هم باید دقت بکنید که آپدیتی برای اونها وجود نخواهد داشت، باید اونها رو به صورت دستی خودتون آپدیت بکنید. اینا رو در نظر بگیرید که بعد از اینکه گوشی رو خریدید سورپرایز نشید با دیوایسی که میرسه به دستتون. با رابط کاربری EMUI 9 عرضه شده این گوشی که خب خیلی روونه، قشنگ دسترسی به همه چی خیلی توش راحته. خیلی جالبه که کیبوردی که برای این گوشی در نظر گرفته شده سویفت مایکروسافته که به نظر من یکی از بهترین کیبوردهای دنیای اندرویده که به صورت دیفالت توی گوشی آنر نصب میشه. این گوشی هم از این قاعده مستثنا نیست. همین نکته‌های ریز باعث میشه که حس کار کردن با گوشی خیلی حس خوبی باشه. یه باتری 4000 میلی آمپری برای اون در نظر گرفته شده که قشنگ یه روز رو جواب میده، ولی خب متاسفانه شارژری که باهاش عرضه شده و کلا ماکسیموم توان شارژ کردن این گوشی 10 واته، بنابراین 2 ساعت طول میکشه گوشی از 0 تا 100% شارژ بشه که خب یه مقدار سرعت پایینی محسوب میشه. میرسم به سیستم سه‌گانه‌ای که برای این گوشی برای عکاسی در نظر گرفته شده. یه دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی، یه دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی و یه دوربین برای تشخیص عمق. دیگه خبری از دوربین ماکرو نیست توی این گوشی. باید دقت بکنید که میتونید عکسای بسیار خوبی رو با دوربین اصلی این گوشی ثبت بکنید. نور خیلی نقش مهمی رو توی این عکس‌ها بازی میکنه، باید حتما به این موضوع توجه بکنید. ولی دوربین اولترا واید اونچنان کیفیتی نداره که بخواید به عنوان یه عکس خوب بهش اتکا بکنید، در همین حد که زاویه دید متنوع رو به شما بده. و دوربین سوم هم که برای تشخیص عمق کمک میکنه که بتونید عکس‌های پورتری نسبتا خوبی رو با این گوشی ثبت بکنید. نایت مود توی اون وجود داره، خیلی اینترفیس خوبی داره گوشی‌های آنر. این گوشی هم همین فرمیه، قشنگ میتونید بین حالت‌های مختلف سویچ بکنید. فقط یه ایرادی که متوجه این گوشی اینه که دوربین اصلی این گوشی به صورت پیش‌فرض با 12 مگاپیکسل عکاسی میکنه و وقتی که میخواید اون رو تغییر بدید به 48 مگاپیکسل یه مقدار راه طولانی رو باید طی بکنید از توی منو. خیلی دسترسی راحتی برای اون در نظر گرفته نشده. درباره ویدیو باید بهتون بگم که متاسفانه نهایت رزولوشنی که میتونید به وسیله این گوشی باهاش تصویربرداری بکنید فول اچ دی و خب توی این بازه قیمتی هستن گوشی‌هایی که با رزولوشن 4K هم توانایی ضبط ویدیو رو دارن. لرزشگیر اون به صورت پیش‌فرض فعاله و راهی برای خاموش کردن اون وجود نداره. یه دوربین سلفی 16 مگاپیکسلی هم برای اون در نظر گرفته شده که بیوتی مود اون به صورت پیش‌فرض اون رو باید خاموش بکنید که بتونید عکسای طبیعی رو با اون ثبت بکنید. در نهایت باید بهتون بگم که دیزاین بسیار خوبی داره برای اونایی که عملکرد توی لیست خریدشون بالاترین اولویت رو داره. حتما این گوشی میتونه راضی بکنه به خاطر چیپست بسیار خوبی که برای اون در نظر گرفته شده. یه سری نکات منفی هم داره، مثل شارژر 10 واتی که برای اون در نظر گرفته شده و سرعت خیلی پایینی داره، یا داستان HMS و GMS که اگر اون رو قلم بگیرید نه واقعا گوشی خوبیه. نه اگر براتون اکوسیستم گوگل و اپلیکیشن های گوگل مهمه، اون موقع باید به فکر رقبای این گوشی باشید که توی همین بازه قیمتی قشنگ 3-4 تا رقیب جدی برای اون وجود داره. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. نظر شما راجع به سرویس های گوگل و هواوی چیه؟ چقدر براتون مهمه که گوشیتون از سرویس های گوگل پشتیبانی بکنه؟ حتما بهم بگید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاقی روند ادامه دار باشه. مرسی.